سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به چنل خودتون جاستریم. امیدوارم حالتون خوب باشه. اگر ویدیوهای قبلی رو دیدید قطعا در جریان هستید که من یه چند وقتی 2 هفته از شیلد میکشم رو خودم. کینگدام گفته بعد از این کینگدام بری، ولی خب من داشتم وقت تلف میکردم شاید نظرش عوض شه، ولی دیدم ظاهرا نظرش قرار نیست عوض شه و میگه یا باید بری یا زیروت میکنم. منم شیلد کشیدم ولی حیفم میاد، یه مقداری منابع دارم که باید اونا رو خرج کنم و بعد برم. سر همین موضوع تصمیم گرفتم تو مایتی کاماندر جدیدی که اومده، این کاماندر اینفنتری، شرکت کنم و کاملا غیر قانونی و تمام منابع خودم از طریق فارمان به خودم کیل بدم و به این صورت منابع خودم رو تموم کنم. دیگه هر چی داشتم میکوبم به خودم. اگر رنگ گرفتم که گرفتم، اگر نگرفتم دیگه منابعم تموم شده و کیل پوینتمو گرفتم میرم دیگه. فقط باید یکم محتاط باشم که شناسایی نشه و اذیتم نکنن و یکم باید دقت کنم به این موضوع. الان باید برم روی فارم هام و منابعم رو جمع جور کنم، ببینم رو فارم ها چقدر میشه و نمیخوام همون اول منابع اکانت اصلی رو بریزم، ولی خب اشتباهه، بعدن خیلی کارم سخت میشه، فارمم شناسایی میشه اونطوری. ولی راه دیگه ای ندارم، اگه همه منابعم بدم به فارمم و فارمم شناسایی شه و بزنم منابعشو ببرم خیلی بد میشه داستان. قرار مارچ هم ببرم کنار اون اکانتم یه جای دور که کسی نفهمه و با اون اکانت فارم این مارچ اکانت اصلیمو بزنم که این اکانتم وارفرنزیش فعال نشه و نتونن سپرش کنم، ولی اون یکی وارفرنزیش فعال میشه و نمیتونم شیلد بکشم و اگه شناسایی بشه خطرناک میشه و سپرش میکنن و منابعشو میبرن. پس این نکته ای هم هستش که باید بهش دقت کنم. فعلا میخوام برم منابع اکانت فارممو جمع جور کنم ببینم کلا چقدر میشه. خب اکانتی که الان در حال حاضر هستم این اکانت فارم هستش که تقریبا 500 میلیون از وودو فود داره و گلداش قاعدتا به دردم نمیخوره و گلداش میتونم کرافت کنم یک مقدار. ببینم اول کرافت رو بکنم چون میدونم اونقدر گلد تیپور نیاز نداره. خب خوبیش اینه که اکانت هستیم تو این زون هست و اکانت فارم هم این هول و هوش باید باشه، این مناطق اگر اشتباه نکنم، و این کار رو راحت میکنه، ولی به شرط اینکه قبل اینکه مارچان بیارم بیرون یه دونه رندوم تلپورت بزنم ها، چون ممکنه که منو ببینن کجا هستم و مارچم میارم بیرون متوجه بشن. سر همین یه همچین حرکتی رو میزنم، سری مارچم میکشم بیرون. با چه کاماندرایی برم بیرون؟ خیلی افتادم پایین ولی اشکال نداره، ارزششو داره. بیاریم یه نقطه‌ای که آخه یادم نیست دقیقاً کجا بود. باید برم رو فارم، حالا تا اونجا بیا و برم رو فارمم ببینم که دقیقاً کجا هست. خب این بالا هستش تو این فلگای پی آر. یه اکانت فارم دیگه هم دارم که اینجا اینم باید منابعش رو عادتا خالی کنم دیگه، چاره ندارم. مشکل هستی گلدا هستم، من خیلی گلد دارم و اینا همه تیفورن و گلد آنچانی نیاز ندارم و باید بسازم دیگه، باید از اینا بسازم ببینیم که چی میشه. یه شیلد ریم میزنیم فعلا، اسمش هم عوض میکنیم، نمیخوام این شناسایی بشه. اسمشو میذاریم، بذار یه دونه اسم بذاریم از پلیرهای همینجا که شناساییش هم سخت باشه. یه پلیر پیدا کنیم از الینس اصلی، این خوبه، ایوو بی وی بی فارم، ایوو بی وی بی فارم. آره اینو بذاریم، ایوو بی وی بی فارم. اوکیه، این خوب بود. اینطوری میذاریم اینو. حالا نیکنیمش هم عوض کردیم، جای دوری نمیره، اینم بذاریم و تمام. خب ما یه اکانت فارم اینطوری اینو داشته باشیم، شیلدش هم بکشیم، اینم مختصاتش رو به خاطر بسپاریم که بغل این بربر کمپه بود. بیا اینجا که ببینیم چی کار میتونیم بکنیم با فارمای خودمون رو، میتونیم راحت هیل پوینت بزنیم یا نه. اگه اذیتمون نکنن بتونم راحت منابع رو انتقال بدم، کیل پوینت خیلی خوبی میزنم. ولی اگر اذیت بشم و داستان بشه سخت میشه قضیه. خب کجا بود این اکانت؟ اینجاست. خیلی آروم یواش اینو برم سمت خودم. 28 دقیقه دیگه میرسه به مقصدی. راه طولانی هم رفتیم که انشالله موفق بشه. این مارچمون اینا هم باز کنیم. من باید اینو برسونم به اون، یعنی آره الان وقت خوبیه واسه جابجایی منابع. بعدن کارم خیلی سخت میشه بخوام منابع رو جابجا کنم، پس بهتره هرچه زودتر
بیایم یه حرکتی رو بزنیم، یه الینسی پیدا کنیم که بتونیم راحت جوینشیم. مثل این حالا 35 نفر، یکم بیشتر باشه بهتره. هرچی بیشتر باشه شانس اینه که فارممون شناسایی بشه کمتر. من چون نیاز به اپلای دارم متاسفانه. میتونیم اسم اکانت اصلیمون رو عوض کنیم، اپلای کنیم بریم تو خب، ولی فعلا نیازی نیست. VCE کاراکتر اکانت اتحاد VCE رو داریم ما اینجا. خب VCE رو داریم، بریم روی این اکانتمون جوین VCE میشیم، تلپورت میکنیم کنار خودمون و سریع در ثانیه خیلی کم باید منابع رو بفرستیم بره، یعنی هرچی وود و فود و چوب هستش رو بفرستیم بره. و اینم نیاز به این داره که سریع باشیم و سرعت عمل بالایی داشته باشیم. از الینس لفت میدیم با این VCE بود، راحت هم میشه جوین داد. اوکی، دستی کیه اینجا؟ اینید پاسپورت. خب ما باید کجا تلپورت کنیم؟ اینجا بود فکر میکنم اگر اشتباه نکنم. آره اینجا بود. اوکی، اینجا هم که با تلپورت نمیشه نشست، مگه اینکه این الینسو کمی هم نیست که بخوایم بشینیم. اینجا باید تلپورت کنیم که یک مسافت طولانی میشه، اون سریع بودن رو از ما میگیره متاسفانه، ولی خب چاره ای نداریم. بهترین جایی که میتونیم تلپورت کنیم و نزدیک باشه همین هستش. سریع من باید بیام مقدار زیادی منابع بدم به این و تو شیلد نگهش دارم و بعد از اینکه شیلدش تموم شد بیام به خودم بکوبم که کار خیلی سختی. این وسط اشتباه کنم کلی منابع رو از دست میدم. باز تو اکانت اصلیم باشه وقت بیشتری دارم واسه حفظ منابع، ولی دیگه مهم نیست دیگه، من که قراره برم، چه فرقی میکنه از چه قرار باشه. و الان وارد الینس شدیم و خیلی سریع، یعنی در عرض چند ثانیه من باید هر چی دارم و ندارم و بدم به این کاراکتر که تموم شه. متاسفانه یه مارچ هم اون بره و کارو طولانی تر میکنه و همچنین نتونستم بچسبونم. میتونستم بچسبونم سریع خالی میکردم منابع. در صورت 1 میلیارد هم منابع کمی نیست. امیدوارم کسی حواسش نباشه به این اکانت فارم من و راحت جابجایی انجام بدم که بتونم یه کیل پوینت قهرمانانه بزنم دیگه. یه کیل پوینت رندوار، کل منابع رو میفرستم اینور و با اون به خودم کیل پوینت میدم و کلی کیل پوینت میشه. یعنی حداقلش اینه که دهنشون سر رنکینگ سرویس میشه، چون اگه قرار باشه من این مقدار منابع خرج کنم و رنک 1 رو بگیرم، اونا هم باید همین مقدار منابع رو خرج کنن و حداقلش اینه که دهنشون سرویس میشه. من که چیزی واسه از دست دادن ندارم، ولی اونا دهنشون سرویس میشه و باید اینطوری به خودشون از منابع خود کینگدامشون خرج کنن و به خودشون کیل پوینت بدن. حتی منابع زیادی نیستش، ارزش داره واسه رنک 1 شدن، ولی خب ضرر که هست واسه شون بالاخره. چون اصل داستانم منابع تمام کردن بود، نذاشتم واسه روز آخر و ثانیه آخر. میخواستم با منابع بیشترین پوینت رو توی همین روز بگیرم و سختم میشد شرایط اونطوری زیاد زیر ذره میرفتم، ولی اونطوری هم میکردم راحت بود، ساده بود، یعنی چیز سختی نبود. ولی من دوست دارم بیشترین پوینت رو بگیرم. الان فقط موندن 1.7 بیلیون گلد رو چیکار کنم. حالا من در واقع 2 تا راه دارم، یا اینکه صدمو بذارم و هرچی منابع دارم و تبدیل کنم به کیل پوینت که گزینه منطقی هستش، یا اینکه نه، بیام منابع رو نگه دارم و ثانیه آخر و دقیقه‌های آخر این کار انجام بدم. ولی خب اونا هم حواسشون هست، بیکار نمیشینم و بخوایم ثانیه آخر این کارو بکنیم کیل پوینت زیادی رو نمیتونم بزنم و این حجم از منابع که من در نظر گرفتم واسه این کار برای زدن کیل پوینت زیاد هستش. اینطور نیست که من یک مقدار کمی منابع داشته باشم و بخوام سوسکی ثانیه آخر به خودم بکوبم، چون اونقدر نمیتونم مثلا توی 1 دقیقه به خود توی مثلا 10 دقیقه آخر به خودم کیل پوینت بدم و اونام حواسشون هست و به خودشون اون مقدار رو میتونن کیل پوینت بدم. اما اگر تعداد و کیل پوینت رو بالا ببرم توی کیل ایونت و اختلاف رو زیاد کنم، خیلی میتونم
اذیتشون کنم و آزارشون بدم از همین طریق و سر همین موضوع منابع رو میفرستم به یکی از اکانت فارمم و این ویدیو رو هم آپلود نمی کنم. یعنی این ویدیو رو موقعی که شما دارید میبینید احتمالاً مایتی تموم شده، چون بعضی از بچهای کینگدام منو دنبال میکنم و امکان داره که برنامه‌ام لو بره و پلنم شکست بخوره. سر همین موضوع اکانت هم لو میره با این شرایط. پس این ویدیو رو زمان شما میبینید احتمالاً که مایتی به اتمام رسیده و نتیجهش مشخص شد. ولی الان توی روز کیل ایونت هستیم و همونطور که میدونید روز یکی مونده به آخر کیل ایونت هست. روز آخر روز همه ایونت ها هست، یعنی از همه ایونت ها پوینت میده ولی به صورت نصف. پس من باید توی کیل ایونت اختلاف رو زیاد کنم و تمام منابعمو خرج کنم و بیشترین استفاده رو داشته باشم. باید با اکانت فارمم یه سری حرکت بزنم، مثلا اینکه گولدامو بفرستم به اکانت فارمم، برم با یکی ترید کنم و جابجا کنم و گولدا رو بدم و چوب بگیرم. این کارم میتونم بکنم با 2 چوب بیشتری شروع به مبارزه کنم و این گزینه هم روی میز دارم. پس من قطعا تمام توانم رو توی همین روز میذارم و تمام کیل پوینتی که میتونم به دست بیارم و توی همین روز استفاده میکنم و اونا بیان رقابت کنن. حالا چون راهی ندارن جز اینکه منابع خودشون رو خرج کنن، یا اینکه باید منو صفر کنن که من مگه چقدر کیل پوینت بهشون میدم، یا اینکه خودشون به خودشون بکوبن و منابع زیادی میخواد و رنکینگشون رو کلا خراب میکنم. چون هر چقدر بکوبن رنک 1 رو مثلا میتونن بگیرن، باز رنک 2 یا رنک 3 هم باز باید همون مقدار به خودشون بکوبن و به خودشون سرباز بزنن و خودشون رو هیل کنن و کلی منابع رو بدن که بتونن رنکینگ رو حفظ کنن. پس همین برای من کافیه که رنکینگ رو خراب کنم، 2 نفرم مجبور بشن که این حجم از منابع رو خرج کنن تا رنکشون بیاد بالا. برای من کافی هستش و من زخممو زدم. ببینید من تمام تلاشمو توی دیپلماسی کردم که حفظ کنم، ولی دیگه وقتی تمام درهای دیپلماسی و دریچه‌ها بسته میشه مجبوری که منفعت طلب باشی و به فکر خودت باشی و دیگه برات مهم نباشه. و خیلی خوشم نمیاد از این حرکت‌ها، چون خیلی مسالمت آمیز برام پاسپورت گرفتم، من خیلی شیک همه پاسپورت‌ها رو خریدم ولی نرفتم از کینگدام، موندم اینجا، گفتم من باید بمونم ولی اونا هم گفتم باید بری. سر همین موضوع دیگه به تفاهم نرسیدیم و الان که قرار منو صفر کنن، خب منم از اون در دیگه وارد میشم و هم منابعمو تبدیل به کیل پوینت میکنم، همین که مایتیشون رو خراب میکنم و یه حرکتی تو مایتیشون میزنم که یه رنگ هم خودم بگیرم، هم رنگ انفرادی خودم داشته باشم، یه کاماندری بگیرم، همین که منابعم تمام میشه و دستم باز میشه، راحت میتونم از کینگدام برم. و این منابع فرستادنم واقعا اذیت و 1 ساعت من دارم فقط میفرستم. در کل سرانگشتی بخوام حساب کنم 1.5 میلیارد این ور، یه 500 میلیونم اون ور، 2 میلیارد فود و وود دارم. خب من اگه بتونم همین 1 میلیارد و 700 گلد رو، حالا با اون وریا کلا میشه 2 میلیارد گلد، این 2 میلیارد گلد رو اگه بتونم من تبدیلش کنم به 3 میلیاردم شده، حالا زیاد نمیخوام 1 به 2 بشه، همین 1.5 میلیارد فود و وودم در بیاد از توش، برای من کافی هستش و اوکی هستش، به شرط اینکه جام لو نره. و این اکانت فارمر رو میبرم با یکی از بچه‌ها ترید میکنم، ببینم کی میاد با هم ترید کنه. والا اگه پیدا شد که ترید میکنم، اگه پیدا نشد دیگه گلده میمونه دیگه، مفت چنگشون. پس سر همین موضوع زیاد وقت ندارم و باید سریع همه این کارا رو انجام بدم، منابع رو یکی کنم و بریم واسه کیل پوینت زدن. فقط این مارچه رو باید بک بدم، تلپورت کنم بچسبونم به خودم، چون حالا باید ترید کنم. تلپورت میکنم میچسبونم از این بغل به خودم و تون مارچ میفرستم و بعد دوباره این مارچه رو میفرستم واسه اون فارمم که اونجا بود. اگر تا الان نزده باشنش چک کنم، خطری بود، کنار بربر کمپ بود، بربر کمپ کوشی هنوز سر جاشه. مارچم میبرم کنار این چیک و مجلسی خودم رو میزنم. فقط زیاد نباید توی الینس بمونم و شناسایی بشه الینس و فارمم، تون باید بزنم و برم. سنگا میفرستم اینجا، استفاده خاصی نداره، سنگا رو میفرستم واسه اینکه بتونم آرچر و کاوا هم به خودم بکوبم که سنگ ها هم مصرف بشه. خب بالاخره بعد حدود 2 ساعت کل منابعی که داشتم و فرستادم به اکانت فارم و اکانت فارم رو فعلا میذارم توی آب نمک و یه رندوم تلپورت باید بزنم بهش. تقریبا یکم کم شد ولی تقریبا 300 میلیون ریسورس سوختش این وسط به خاطر 8% مالیاتی که بود، ولی خب مشکل نداره، موردی نداره و
هاسپیتالش فقط ظرفیتش خیلی کم هستش دیگه، کارش هم نمیتونیم بکنیم و یه رندوم تلپورت ما بزنیم. آره یه رندوم تلپورت بزنیم و از الینس هم لفت بدیم. این الینس زیاد از همچین جای خوبی نیست ولی زوده، فعلا زوده، یکم میمونیم کجا بریم، بستیم فعلا دیگه. الان لفت بدیم پشت سر این چیزه، اینه که اکانت اصلیم خیلی ضایع است، با هم اومدن با هم رفتن، پس بیخیال میشیم فعلا همینجا میمونه. بعد میریم رو اکانت فارمون و تقریبا داستان رو شروع میکنیم و کاری کثیفی که قرار انجام بدیم و استارتش رو میزنیم. باید اسم این اکانت هم عوض کنیم، بهتره. بذاریم مثلا چه بدونم رگزار. عوض شد، اوکی. اسم رو عوض کنیم بهتره و میتونیم تقریبا حمله رو شروع کنیم، ولی بذارید بریم رو اکانت اصلی. مارچه رو یکم بیاریم نزدیکتر به خودمون، زیادی دوره، یکم بیاریم نزدیکتر و شروع میکنیم کیل دادن به خودمون رو. خیلی سریع باید این کار رو انجام بدیم، خیلی سریع و تند، چون اگر شناسایی بشه دیگه نمیذارم ما کیل پوینت بزنیم به خودمون، میان این اکانت فارمر رو زیرو میکنم با کلی منابع. پس وقتی که شروع کردیم باید خیلی سریع تمومش بکنیم و زمان اضافه هم نداریم. از طرفی هم خب نمیتونیم سنگین بزنیم چون مارچمون در داغون میشه، پس باید سبک بزنیم و پس سرعت از همه چی مهمتر هستش، با سرعت زیاد باید بزنیم. اینو میاریم اینجا نزدیکترین حالت. ظرفیت بیمارستان هم چک کنیم بد نیست، ظرفیتش 186,000 تا، باز ظرفیتش خوب. خب ما باید 5 تا مارچ ست کنیم، اینا نه، اینا آره 5 تا مارچ با کاماندر خیلی بد مثلا رگنار میذاریم 5,000 تا، شروع میکنیم به زدن و مارچ رو 5K میزنیم. فکر میکنم 5K کمه، میتونیم بیشترش هم بکنیم. آره میتونیم بیشترش هم بکنیم، پس اینو میذاریم مثلا 10K، دورم میذاریم 10K، 3 رو هم میذاریم 10K، 4 هم میذاریم 10K، 5 هم میذاریم 4K از این، 6K از این میذاریم رو 5. اینطوری بهتر هم میتونه باشه و دوباره به خودمون اتک میدیم. وقتی تو رنکینگ بیام، البته خیلی بده، یعنی من الان خودم هم میام جزو 10 تای بالا با این وضعیت، خیلی بد و خطرناکه. حالا دیگه کارش هم نمیشه کرد، بزنیم دیگه، مجبوریم بزنیم. ببینیم چقدر داریم از خودمون تلفات میگیریم، زیاده یا کم. نه اصلا چیز زیادی فکر نکنم باشه. خب همینطوری به خودمون میزنیم ببینیم که ما میایم بالا، ما میایم تو رنکینگ و ما شناسایی میشیم خیلی سریع، چون خیلی مثل اینکه تاپ 10 کوچیک هستش، پس خطرناک میتونه باشه. 2 میلیون پوینت زده. هاسپیتال بالا باشه پوینت سریع زده میشه و منابع هم سریع خالی میشه، پس از این بابت مشکلی نداریم و خیلی سریع وقتی حواسشون نیست میتونیم کلی پوینت بزنیم. بله اکانت اصلی مثل اینکه 1 میلیارد کیل پوینت رو رد میکنه، با این کیل ها 1 میلیارد نشده بودن، شده 1 میلیارد و 5. یک کیل ایونت شدیم و داریم بریم خراب کنیم رنکینگشون رو. حتی این خیلی پایینه چون انتخابی هستش، یعنی انتخاب میکنن کیا برتر باشن تو مایتی، سرمون کسی پوینت زیادی نمیزنه و همه یک مقدار کمی پوینت میزنن که رنکینگشون ثابته دیگه، کینگدام ثبات داره. ولی خب یکی مثل من میاد و اینطوری خراب میکنه، اونا مجبورن که پوینت زیاد بزنن. منم میتونستم لحظه های آخرین حرکت رو بزنم که رنک خوب بگیرم، ولی میخوام منابعم خرج شه، یعنی هدف اصلی اینه که منابعم خرج شه و بیشترین منابع خرج کنم، اونا حالا بیان اون مقداری که من منابع میخوام خرج کنم واسه یه دونه مایتی، اون دیگه به من ربطی نداره. ولی من خودم برام اینطوری بهتر، من همینطور میزنم و بعد از اینم میرم روی اونی که اکانت و اونی که بیشتر منابع داره اونم همینطور میزنم دیگه. ویدیو رو الکی
طولانی نمی‌کنم و نتیجهشو میام ویدیو میگیرم که نتیجهش چی شد و چه اتفاقاتی افتاد. الان از کات قبلی 2 روز میگذره و مایتی کاملا به پایان رسید و توی رنکینگ مایتی من تونستم رتبه دوم به دست بیارم. خب رتبه اول نمیشد چون تمام یه کینگدام جلوی منن دیگه، تمامشون واسه گرفتن رتبه 1 تلاش میکنن و کیل پوینت میدن به اون رنک 1 و خیلی سخت بود گرفتنش و بیخیالش شدن دیگه، رقابتم نکردم و نمیذاشتن اصلا رقابت کنم. یه اتفاقاتی افتاد که میخوام اونا رو بررسی کنیم اول، بعدش بپردازیم به جایزه. ببینید فارمای من شناسایی شد تو زون و انقدر مخصوصا این آل کیسر، این اکانت آل کیسر فوق‌العاده است. یعنی اصلا با اینکه دهنمو سرویس کرد ولی اعتراف میکنم فوق‌العاده، یعنی پیگیر رو عجیب غریب پیگیر ولم نمیکرد. من یه سری واسه اینکه خب اکانت اصلیم لو رفته و لوکیشنش مشخص بود، هر چقدر رندوم تلپورت میکردم با بات شناسایی میشد، ولی اومدم واسه اینکه اکانت فارمام شناسایی نشه مارچ می آوردم بیرون، مثلا نیم ساعت میرفتم، حالا نتونستم ویدیوشو بگیرم متاسفانه چون خیلی طولانی بود این پروسه. مثلا میرفتم مارچ چارلز مارتلمو میفرستادم تو استون، نیم ساعت تو این استون میموند، البته انقدر نزدیک نه، مثلا اینجا که دور باشه رندوم تلپورت میکردم سریع میفرستادم توی گدر مثلا دور، مثلا اینجا یه گدر میفرستادم، نیم ساعت مارچم گدر میکرد، بعدش دوباره بعد نیم ساعت میفرستادم یه گدر دیگه، همینطور نیم ساعت گدر میکردم. بعد 3-4 ساعت که همینطور فاصله گرفتم آروم مارچر میبردم کنار سیتی فارمم و کنار سیتی فارمم که میبردم و شروع میکردم به کیل دادم به اکانت اصلیم، این آل کیسر یهو این سوپرمن میومد بالا سرم و نمیدونم چقدر پیگیری واقعا اصلا درکش نکردم و میومد بالا سرم و فارممو میزد، خودمو میزد، حالا با فارمم فرار میکردم و اذیت میکرد دیگه. خب فارم که چیزی نداره و پر منابع هم کرده بودم فارمو که تونتون هیل کنم و کاری نمیتونستم بکنم چون شیلدم نمیتونه فارم بکشه دیگه، چون وارفرنزش فعاله، ولی رو اکانت اصلیم خب شیلد داره، مارچو میبرم بیرون با فارمم میزنم، ولی فارم خیلی تحت فشار قرار میگیره و کاری نمیتونم بکنم وقتی که اذیت کنه و همینطوری اتفاق میافتاد. ولی خب تونستم چند تا فارم قشنگ بکوبم به خودم و یکی از اکانت فارمم که منابع زیادی داشتون هنوز مونده دیگه، نتونستم بزنم، یعنی نذاشتم بزنم. نکته جالبش اینه که روی یکی از اونها رلی 8 ساعته بستن، این یه چیز خفن بود، حیف که نتونستم ویدیو بگیرم، چیز فوق العاده بود. رلی 8 ساعته بستن روی یکی از فارم‌ها، من که لوکیشنش مشخص باشه نتونم فرار کنم برم به خودم بکوبم، هیچ راهی نداشتم واسه اینکه رلی کنسل شه. خب رلی 8 ساعته هستش و وقتی که شیلد هم بعدش بکشی رلی روت میمونه، یعنی اون 8 ساعته روش میمونه، بعد اینکه حرکت کرد خورد بهت چون شیلد داری کنسل میشه، یعنی تا قبل از اون کنسل نمیشه. تنها راهی که به ذهنم میرسید رلیو کنسل کنم رفتم اسم اکانت فارمر رو کردم، اسم یکی از پلیرهای خفن که اسمش هم یکم خاص و سخت باشه تایپش، اسم این پلیر رو برداشتم کپی کردم، بعد جلوش نوشتم فارم، بعد گفتم واسه اینکه خب طبیعی باشه گذاشتم فارم 3، مثلا کنارد فارم 3 گذاشتم اسمشو با همون اکانتی که روش رلی بود. درخواست دادم به الینس اصلی، همون الینسی که از تو اون به من رلی گذاشتن و یکی از آرفورا دستش درد نکنه فکر کرد فارم اون، اکسپت کرد اکانت منو و وقتی اکسپت کرد رلی از رو من برداشته شد و سریع رندوم تلپورت کردم، شروع کردم به خودم کیل دادم. یعنی اصلا فکرشو نمیدونستم میگیره این حرکت، سر همین ویدیو نگرفتم، اصلا یهو به ذهنم رسید این حرکت رو بزنم و گرفت. خیلی خوشگل اسم فارم یکی از پلیرهای همینا رو گذاشتم رو خودم و درخواست دادم به اتحاد، درخواستم قبول کردم. وقتی وارد اتحاد شدم رلی کنسل شد و خیلی خوشگل فرار کردم، رندوم تلپورت زدم و شروع کردم به زدن خودم و اونجا هم باز کلی کیل پوینت گرفتم و انقدر سخت بود، میخوام بگم که همچین آسون نبود بذارن راحت من کیل پوینت بگیرم، توی زون گیر افتادم و کار خاصی نمیتونم انجام بدم، ولی خب تونستم 57 میلیون 157 میلیون کیل پوینت رو بزنم و در مجموع دوم شدم که رنگ خوبیه، چون به عنوان یاقی رنگ خوبیه و یعنی چیز خاصی هم نداشت، نزدیک همین 150 میلیون کیل پوینت هم بود دیگه، منابعی بود که باید پاک میشد. خب به خودم کوبیدم و یکم کیل پوینت شد و راضی هستم و جایزه‌شو هنوز نگرفتم و الان میخوام جایزه‌شو بگیرم. 90 تا کله اسکیپیو آملیانوس کاندر جدیدی که اومده، کاندر خیلی ارزشمندی بود، سر همین خیلی فشار خوردن، یعنی اصلا عجیب غریب فشار خوردن الینس اصلی و کینگدام ها سر این موضوع بود که کاندر واقعا کاندر خوبیه، کاندر جدید، کاندر رلیزم و به شدت نیازمند بودم بهش، ولی خب نشد دیگه، من اذیتشون کردم و
ببین اذیت کردنم اینطوریه که واقعا نهایتش رنک 2 رو میتونستن از من بگیرن، چون من حدود 1 میلیارد از هر منابع خرج کردم این کیل پوینت رو به دست آوردم. هر کدوم از اینا الان خب اینی که 250 میلیون پوینت زده اون 2 میلیارد از هر منابع خرج کرده و این کیل پوینت رو به دست آورده. حالا 2 میلیارد از هر منابع نه، ولی حداقل وود رو خرج کرده واسه این کیل پوینت. پس اگر بخواد چند نفر این کارو بکنن و بیان مثلا 3 تا رتبه اول رو بگیرن، منابع نزن 4م، حجم زیادی از منابع کینگدام تلف میشه، واسه KVK دستشون بسته میشه. سر همین فقط رنک 1 از من تونستم بگیرن. کارا اینچینی کردم که آموزشیه دیگه، شما یه موقع خواستید اذیت کنید این کارو میتونید بکنید. میتونید حتی اسم خودتون، اسم اکانتتون رو با هم پاور خودتون عوض کنید، هم کیل پوینت خودتون عوض کنید که توی الینس هستش و عکس پروفایلشو بذارید، اسمشو بذارید. که من حالا نیاز به اون کار نبود، ولی خب این کارم اگر لازم بود تلاشم میکردم شاید میگرفت. واقعا آرخورای احمقی بودن که این کارو بکنم، ولی در کل آل کیسر فوق العاده بود. الانم نشسته کنار من بعد اینکه ایونت تموم شده. من میام کاراوکمو بزنم، ایونت کاراوکمو بزنم، میاد منو میزنه و مارچه منو حواسش باشه سری میاد مارچه منو میزنه. این یکی از اون ریپورت هایی بود که اینجا مثلا با کنار فارم 3 خودمو میزدم یا با اکانت دیگه فارمم خودمو میزدم. این ریپورت هم اینجا هستش که مارچه اصلا خیلی وقت بود دارن، یعنی مارچه اینا 47 میلیون کیل پوینت گرفته، یه مارچه 200k تو روپی و میبردم بیرون دیگه جرئت نمیکردم بیارم تو، چون سیتیم زیر نظر بود و مارچم اگه میآوردم داخل سیتی لو میرفت که مارچم کجا هستش. سر همین مارچ رو میچرخوندم دور تا دور دنیا کنار فارما میچرخوندم و خودمو میزدم و اینجور داستانا. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و استفاده کرده باشید. این تجربیات بودی من به دست آوردم، میتونید استفاده کنید اگر یه موقع خواستید زیرابی برید و اینطوری بخواید رنک مایتی رو بدزدید و جوایز به دست بیارید. این حرکات رو میتونید بزنید. پس با دقت و با استراتژی عمل کنید. خدای من استراتژیم کامل بود، یعنی از اول میدونستم قراره چیکار کنم، پلن بی داشتم، اگر اینطور شد چیکار کنم، اگر اونطور شد چیکار کنم و اصلا از شیلد در نیومدم. یعنی تو کل این مدت اکانت اصلیم تو شیلد بود، یعنی از شیلد در نیومد. بعد از اینکه هر فارمی و اسپیداپش رو تمام میکردم، تمام سیگ ها رو میکردم تو بیمارستان، به جز سیگو همه رو دت میدادم که دیگه صفرم شد، صفر شده دیگه. تو اون سیگا رو نیاز دارم واسه کینگدام بعدی که میرفتم تو کینگدام بعدی از هاسپیتال در میارم، گدر میفرستم واسه فارمام و اون تیفورای اضافه‌ای که بود همه رو کوبیدم به خودم و دت دادم. یعنی فکر همه جاشو کرده بودم و مولا درزش نمیره. فقط یه دونه از اکانتام مونده منابع اشتغال، نمیدونم چیکار کنم. اگه بتونم تو مایتی بعدی هم یه انگولی بکنم، فکر نمی‌کنم مثلا بکشه و میرم دیگه مهاجرت میکنم، ولی خب منابعی که داره حیفه و اون دیگه نمیدونم چیکار کنم. ولی در کل برنامه‌ریزیم دقیق بود و میدونستم قراره چیکار کنم و به چه صورت عمل کنم. مرسی از حمایتاتون. لایک و سابسکرایب بکوبید، جون کانال تلگرام، دیسکورد و اینستاگرام حتما بشید، توی گروه تلگرامی هم جوین بشید و خرید داخل بازی اگه داشتید تو تلگرام انجام میدم، حتما به پیام بدید. مرسی از همراهیتون، تا ویدیوهای بعدی خدا یارو نگهدارتون.